دوستان حالتون چطوره؟ با یه ویدیو دستی امروز میخوایم بریم یک کار خیلی باحال انجام بدیم. اینجا هم نمیریم. شما که میگید باید میزنم ویدیو قبلی که بدید لگوی دوزن دریایی کاری بود، کیفیتش خوب بود، نمیدونم دقیقا ولی به نظر من که خیلی خوب بود. حالا دوست چیزم یاد ندارم بهتون. الان میگید وای این بازی رو از کجا ریخته، از کجا دانلود کرده، وای منم میخوام بازی ها. من واقعا بدون پولی نبود این بازی ها. الان میگید چجوری بگه میشه اصلا بگه داریم زمونم اونطوری. واقعا کاری سخته که به هر جا پیدا کنه نمیشه. این دقیقا جلدش هم ببینید میخوام همینه. اینجا دارم که 100% شده، از تموم نشده دیگه، کلا دانلود شده. الان میگه یا خدا الان میگه این بازی از کجا اومده و از کجا پیدا کردی. بذار مثلا براتون یه بازی بیارم که همتون خیلی دوست دارید. حتی بیشتر ماشین باز دوست دارم، من دوست ندارم. مدل فیلمیش هم هست. میخوام سعی و خشن رو پیدا کنم. ببینم دقیقا سعی و خشن یا نه. سعی و خشن پیدا کنم. همین بازی ها رو میارم براتون. چی مورد؟ بیرون همه بازی ها ها دستبندی رو دستبندی همه مورد میدونه میزنی. حالا ورزشی این بازی رو خیلی همه دوست داشتم. بسه براتون اگه دوستان ماشینی فقط به این کار واقعا دوست دارم. الان داپ قدیمی اصلا نیست. باید داداشم چون توی کلن بازی ماشینی خیلی دوست داره داپو داره. چی جوری این داپ قدیمی تره نه کلن بازی ماشینی یه داپ قدیمی تره فکر کنم. این میزنم بکنم نه دستش بهتر. خیلی قدیمی ترین داپ اینه. میبینید دقیقا همینا. حالا دانلودش رو چی کار کنیم؟ اسم برنامه چیه؟ یه توضیح بهتون بدم. الان شما میگید این چیه؟ ورژن بازی که ورژنش اسم بازی ورژن یکوتو که نیست اسم بازی. خب بذار برای یه مثال شما میرید یه بازی دانلود کنید، مثلا حالا کشتی کج 2017 شده 2019 داشت ولی من حالا پیدا نکنیم پیدا کنیم. خب میایم اینجا مثلا حالا بازی بخوام خوب باشه دیگه را
لگو دوست دارم بیارم، سرچ کنم لگو بازی خودم. لگو خوب آورد، این همه لگو. اصلا شما هم لگوی بتمن رو دارید؟ نه ولی من دارمش، تازه تو گوشی. کیفیت همین ولی مرحله هاش بیشتر. من هم تو کامپیوتر دارم هم توی گوشی. کامپیوترش چون اینجا البته من تو ایرانم دیگه، تازه اتصال ایران به کارش خوب نیست، به خاطر همین نمیتونستم بروشمش. ولی من دوست داشتم، واقعا خیلی سخت بود. اما یه چیزی ما داریمش. میایم نه میخوام یه لگوی چون بدم که خودم ندارم. مثلا یه کدوش هم هست، مثلا این داشتم چه کیفیت دقیقا همینو. اینجا اسمش دسته بندی ماجرا جویی بود. حجم دانلود 629 مگابایت و 36 بایته. حجم نصب همونه، فرق نکرده. لایک شده 369 نفر لایک کردن. این بالا عکس لایک اومده، میتونید شما روش کلیک کنید به لایک بدید. دانلود شده 3302. الان میخوام بهتون برنامه رو یاد بدم، از کجا برید دانلود کنید، چیکارا کنید نکنید. یه توضیحاتی بهتون بدم. دانلود ها رو بزنید، چیزایی که شما دانلود کردید. مثلا اینو دوست ندارم، ها پاک کنم. دوست ندارید شما، بیاید روی این عکس دوباره بزنید. مایلید این بازی را پاک کنید؟ بزنید خیلی که نه، بزنید برای که پاک میکنه. خیلی چرت و پرت بازیش، اصلا نمیاد پایین. اسپایدرمنش الکی، اسپایدرمنش رو نریزید، مخصوصا اینا بعدن که بکی 2. من الان پاک کردمش، چه آسون. حالا برای میاییم میزنیم شروع بازی. مثلا این برای رفتن بازی و اول یه ویدیو نگاه کنید. این ویدیویه، هر ویدیویی میتونه باشه. تو بزنیم بره. شما خواستیم باریم زیر سرش میده. این لگو کایزی مونه. خب اینجا سیو کرده. اگه بزنید روی استو، یعنی همه که از بازی میاد بیرون، اینجا میخواد شما این سیو کنید بازیتون رو. لازم نیست هر دفعه برید سیو کنید، نخیر. مثلا شما 2 تا داداشید، مثلا یکیتون این مثلا این برنامه رو داره نمیخواد اون بگه، مثلا اون مثلا خواستی به بازی کنه میگه باشه. بعدش 2 تا سیو کنن. بعدش که سیو کردن میان، مثلا هر کی اول، مثلا هر کی یکی که اول سیو کنه، یکی مثلا 5، مثلا اولی مثلا روی اولش میزنه، سیو شد، دوباره بازی دوباره سیو کرده شد.
سیف جدیدیه. حالا پاک کردنش رو نه خود انجام بده. خب حالا میگی وای من مثلا بازی دارم نمیخوام تو برو بیام رو ویدیو نگاه کنم، اصلا مشکل نیست. نگاه کنید مثل PS4 دقیقا برنامه ریزی ها رو داره. من انجام ندارم هیچ کارشو. من بخونم مثلا برنامه ریزیو، مثلا این لگو بتمنشه. من اول بازی دستم خود سیف میکردم. خب حالا بیام سیف کنم. ادامه اینو برید. الان مثلا من اینم یک وقتی شب خوبه. باید حتی سیف کنید و سیف نکنید اصلا نمیشه. مثلا این یفعه تو اینجا بازی داری خیلی زیاده، حافظاش زیاده. مثلا اینجا اصلا یکی ندارم چرا نیست، نمیدونم چه مشکلی شد. لگو بتمنم نمیاره، میاره ولی اونجا نیست. مثلا این پیشنهادی هست. این حالا نصف برنامه رو ببینیم که چی جوریه. شما اول باید بیاید این پایین یا مثلا بدونم این بره. این کلوپ بازی های PS PC PS چی ندارم. حالا من PS خوندم. می توی مایکت میزنید. دانلود میدونم اینو چون بازیه. کلوپ دانلود کلوپ دانلود کلوپ بازی PS چی بود؟ چی بود؟ آره این حروف بزرگ باید می نوشتم فرد بکنم. الان اینجا همه مدیرش هست. شما میایید، من دارمش، میید اینجا میبینید این بخونید. مثلا من الان براتون میخونم. تمام بازی های کلوپ رایگان شده. معرفی خواد بازی کنه. یکی از بهترین کلوپ هایی که بازی های جدید از کنسول محبوب PC PS نمیدونم چیه را در اختیار کاربران قرار داده است. گرافیک و صداگذاری این بازی ها بسیار خوب و با کیفیت می باشد. در این کلوپ ها بازی های قدیمی این کنسول نیز بیشتر کلوپ نیز پشتیبانی شده است تا کاربر علاوه بر بازی های بروز از بازی های
نوستالژی هم لذت ببرد. ویژگی‌های کلوپ بازی چی؟ داره بازی‌های رایگان، تمام بازی‌ها هم بازی رایگان است. امکان بازی 2 نفره نداره. این لکی میگه. پشتیبانی از دسته‌های پلی‌استیشن 2 یا پلی‌استیشن چیه؟ تنظیم فرکانس گرافیک من دیدم با رو چی کلیک کنه بره رو هم زده. من نمیدونم کدوم بودم. نمایش بازی ها بر اساس دستبندی جستجو پیشرفته بر اساس نام بازی سیو و لود بازی در هر نقطه 23 مگابایت با 5 بایت خیلی کمه. نسخه 1 و 2 اینم چی منظورش؟ دسترسی ها مشاهده. شامت نمیدونم چی باشه. مثلا شما دنبال تیکن هفتید میاد اینجا برد اینو حرف مفت بزنن. مثلا راحتانده نیست. خیلی بدترین بازی جهان. بازی یا برنامه خدا وکیلی خواهشین سواد ندارم بازیشون حرف ندارم. 490 تا خیلی خوشم آمده. 93 تا خوب بوده. 65 نفر نوشتن معمولی بوده. 26 نفر نوشتن به دردم نخورد. 119 نفر نوشتن خوشم نیامد. خیلی خوبه. روی نظر نگاه کنید. مثلا نکات عالی. بیشتر بازی های چی رو داره. بازی های رایگان هستش و در برنامه های دیگر پولی هستن. نکات ایراد: حجم بازی ها زیاد هست. بعضی از بازی ها کامل دانلود نمیشه. خواهش لطفا کنید. خواهشن لطفا چی میشه؟ خواهشن لطفا کنید نفهمم چی میشه. ها کنید. بذار هم به تکتارم گذاشتم. مثلا اینطوری گذاشته. مثلا این پروفایل دارم من میتونم بذارم. محمد سا مثلا نوشته حجمش زیاده. اکبر نوشته بده. بعد مدل رو از کجا دانلود کنیم؟ مدل رو از کجا دانلود کنیم؟ دانلود کردم نرم افزارا نرفت تو بازی شو. حالی هر کی بگه باید تو بازی فرار از جنگ یک اون مرحله که یک کاغذ که رو شاخه هاش خونه فالوش میکنم. چی نوشته بابا؟ مهدی نوشته اول شب ها بمونم. شب ها بخونم. باید 4 تا تبلیغات نگاه کنی برای هر برنامه. آره بده. بچه ها کسی بازی جی تی آی پی اس پی رو سراغ داره؟ اگه سراغ داره به من بگی. من میدونم کجاست. جی تی آی 5 رو میگه منظورش. البته تو ایران بودم من نتونستم دانلود کنمش. خیلی زیاد خواب دارم. هم تبلیغات دیدم اما میزنه خطا در دانلود. مشکل چیه؟ جواب بدید. دستکاری خوش کرده. منم دستم خورد روی چیزی اینطوری شد. نمیدونم چه.
چرا یه برنامه رو 2 بار باید نصب کرد؟ ها؟ چی میگه؟ بنظر من که همه اینا رو حرفش رو گوش دارید. واقعا بازی خیلی خوب. مثلا چیزای دیگه میخوام بهتون پیشنهاد بدم. مثلا چه گروه مدرن، مثلا نظراتونش رو بخونید. 4 مگابایت، 60,000 دانلود. خب نه تو همه 150 نفر نوشتن خیلی خوشم آمد. 34 نفر نوشتن خوب بود. 36 نفر نوشتن معمولی بود. 17 نفر نوشتن به دردم نخورد. 118 نفر نوشتن خوشم نیامد. این چیزا به خاطر همش کم حجم بودن گوششونه. تو 1001 داشته باش گوشش، مثلا هنوز نیومده واقعا. 1001 داشته باش و یه بشه بازی نیاره. رام مثلا 10 نیست، فکر کنم 9. و من رام 9. رام 9 داشته باش. حافظه 120 گیگ، بعدش 120 گیگ. اجازه چیه؟ شبیه سازه. چی میگه؟ این الکه مثلا شاید اینا راست باشه، من نمیدونم چجوری باید ببینم چی به چی. هنوز کسایی دانلود نکردن. انگلیسی نمیشه ما این بیزایید. خب از پایین دومین نفر چرا علامت سوال داره به جای نوشته علامت سوال؟ آیا باید بازی رو دانلود کنی ولی باید این اجرا کنی؟ خیلی عالیه ولی یه سوال دارم. چرا شبیه سازش مثل عکساش نیست؟ چه؟ عالیه ولی یه سوال دارم. چرا شبیه سازش نموندم. چطور کار میکنه؟ خیلی بده. همه چرت میگن گفتن خوبه اما نه نصب نکنید. میاد اما اونه که فکر میکنه نیست الان پاکش میکنم. گوش کنید. خیلی چرت معمولا نیست. باید چی کار کنم؟ خیلی چرت معمولا باید چی کار کنم؟ گند تازه اومده برنامه این کار. ولی پیشنهاد من که همون کلوپ رو دانلود کنید، همون که بهتون گفتم. بقیه‌اش مثلا معلوم چیه. اصلا نگاه کن. مثلا این مثلا خوب نمیزنم بعد خوشم نیامد و خیلی خوشم آمد. خوبه. بعد 2 گیگ برسد بازی نیومد. 2 گیگ برسد رسیده. خب دیدید که الان اینطوریه ولی خیلی حافظه میخواد. راست میگم. چه میگن بده. حالا اینو دانلود کنم ببینم چجوریه. دانلود شد این توش دیگه. من ویدیو ایده قطع کنم تا این هم دیگه دانلود شد. خب من یه برنامه دیدم اینجا هست، دیدم به دردش رو شاید بخوره.
یه نفر نوشته من که خوشم اومد بریم بیرون دیگه. بس اینجا بریم بیرون بریم این چیه این شد نمودش در حال نصب باورتون نشه ولی من خیلی برنامه میشه من اینجور چیزی دارم. خیلی درده میشه ست بگم چه تو نمیگم. همش علامت سوال زد اصلا نفهم چی برای کسی فهمید باید چی رو بود برنامه کار کنیم بهم آموزش بده باشه آموزش بده که باید برنامه چی کار کنیم این چیزا البته خیلی بزرگه اگه فهمیدم اون برنامه رو بیشتر بندانم این میاره آره یک گروه ببازی اسم بازی رو میزنم براتون میگم نیست خدا هیچ چقدر خوبه برنامهش نه نیاز به فیلتر کن فقط دانلودش خواستید بکنید گوشیتون رو خاموش کنید چون خیلی سریع دانلود میکنه من انجام نشد بذار بهتون لیستی نشون بدم بهتون میخوام لیستی بگم واقعا میفهمید چجوری های تشخیصی با چی جوری بازی ولی این ماشینیه نه بذار حالا بیام بیرونه یعنی بازی نخواستم نه دیگه بازیه کیفیتش همین نبود میخوام از این سیدیم حالا بهتون نشون بدم میخوام بزنم روی لگو بگو نوشتم چرا من لگو بستانه دیگه دقیقا کپش بود واقعا همین بود مثلا حالا این مثلا شما دانلود کردید خواهد دانلود کنید این چجوری تصویرش همینه اینه همینه بیسی بگم دانلود مثلا این دارید کنید نباید از باز حتی انجام نباید بیایید بیرون برای دانلود نمی کنه بذاریم مثلا بتونی بازی بیارم اون کمپین کیفیتش باید این باشه دیگه بازم میگم چی؟ کدوم بود دستم خورد این بود داره اینطوری نیست که این حالا چی خدا شد بازم میگم مرسی از ویدیو رو دیدی بله
فقط کافیه که ما رو سابسکرایب کنید و زنگ نوتیفیکیشن تا ویدیو ما با خبر شید و برای حمایت از ما فقط کافیه که این ویدیو رو لایک بدید تا ویدیو بعدی باشید رفتن بگید. کامنت یادتون نره. اگه خوشتون اومدم لایک کنید تا ویدیو بعدی. خدا حافظ.